Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another lesson of 504 absolutely essential words in English. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از 504 واژه کاملا ضروری انگلیسی از مجموعه درس های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز میخوایم با هم درس 22 و 12 کلمه جدیدش رو بخونیم. پس حتما با من همراه باشید. اما اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So let's get started. Word number 1. Warden, Warden, Warden. خب همونطور که میبینید A و R رو به شکل آ نمیگیم کامل، او هم نمیگیم، Warden و این صدا کشیده هست. Means keeper, guard, person in charge of a prison. خب keeper یعنی محافظ، نگهبان، نگهدارنده. guard هم به معنی نگهبان. person in charge of a prison کسی که مسئول زندانه که همون زندانبان میشه. Example A. The warden found himself facing 200 defiant prisoners. خب defiant رو ما چند بار در درس‌های گذشته هم داشتیم. به معنی سرکش، آشوبگر. یعنی زندانبان خودش رو found himself، خود را یافت. Facing در مقابل 200 زندانی سرکش. زندانبان خود را در مقابل 200 زندانی سرکش یافت. Example B. A cautious warden always has to anticipate the possibility of an escape. خب cautious رو قبلا داشتیم به معنی محتاط. anticipate رو در درس گذشته داشتیم به معنی پیش بینی کردن. خب معنی جمله این هست: زندانبان محتاط همیشه باید احتمال فرار رو پیش بینی کند. escape به معنی فرار هست و possibility رو ما اینجا امکان یا احتمال معنی میکنیم. یک زندانبان محتاط همیشه باید احتمال یا امکان یک فرار رو پیش بینی کند. Example C. When the journalist asked to meet with Warden Thomas, he sent word that he was sick. وقتی که روزنامه نگاران درخواست ملاقات با زندانبان توماس را کردند، او پیام فرستاد که بیمار است. He sent word، کلمه فرستاد که نمیگی، منظور این هست که پیام فرستاد که بیمار است. Word number 2. Acknowledge, acknowledge, acknowledge. خب همونطور که ببینید استرس روی سیلاب دوم روی N هست. knowledge به تنهایی به معنی دانش هست، اما acknowledge means admit to be true. admit to be true به معنی اعتراف کردن، اعتراف به صحت و درستی چیزی. Example A. The experts reluctantly acknowledged that their estimate of food costs was not accurate. متخصصان با بیمیلی، خب ما اینجا چند تا کلمه داریم. reluctantly رو که قبلا داشتیم از روی بیمیلی، estimate برآورد کردن، تخمین زدن، accurate یعنی دقیق. یعنی متخصصان با بیمیلی اعتراف کردند که برآورد آنها، تخمین آنها of food costs از هزینه‌های غذا دقیق نبود. Example B. District Attorney Hogan got the man to acknowledge that he had lied in court. خب attorney به معنی وکیل هست یه معنیش، اما district attorney به معنی بازپرس بخش میتونیم بگیم و هوگن هم که اسمش هست. هوگن بازپرس بخش مرد رو مجبور کرد اعتراف کند که در دادگاه دروغ گفته است. خب مجبور کرد کدوم قسمت میشه؟ دقت کنید در این بخش got the man to acknowledge. این یک ساختار هست به نام ساختار جملات سببی. We get somebody to do something. خب اینجا somebody مون the man هست، got the man. to do something مون to acknowledge هست. یعنی کسی رو مجبور یا وادار به انجام کاری کردن که در درس‌های آینده حتما جملات سببی رو هم خواهیم خوند.
Example C. I hate living alone. The bachelor acknowledged. خب bachelor رو قبلا داشتیم به معنی مرد مجرد. مرد مجرد اعتراف کرد من از تنها زندگی کردن متنفرم. بریم با هم سراغ کلمه سوم. Justice. Justice. Justice means just conduct or fair dealing. Just conduct به معنی رفتار عادلانه. fair dealing یعنی برخورد منصفانه. fair به معنی عادلانه و منصفانه است. در واقع معنی کلمه justice همون عدالت هست. Example A. Daniel Webster abandoned any hope for justice once he saw the jury. خب یعنی دانیل وبستر once he saw the jury رو من اول معنی میکنم. دانیل وبستر زمانی که once رو اینجا when معنی میکنیم یعنی زمانی که اعضای هیئت منصفه رو دید abandoned رها کرد any hope for justice هر امیدی رو برای عدالت. وقتی دانیل وبستر هیئت منصفه را دید از هر امیدی برای عدالت دست کشید. Example B. Our pledge to the flag refers to liberty and justice for all. خب pledge به معنی سوگند بود. شنیدین به پرچم سوگند میخورن. Our pledge to the flag یعنی سوگند به پرچم refers to اشاره داره به این جمله‌ای که بین کوتیشن هست که حالا ما اینطور میگیم سوگند به پرچم یعنی liberty and justice for all آزادی و عدالت برای همه. چه سوگند قشنگی. Example C. The warden acknowledged that justice had not been served in my case. یعنی زندانبان اعتراف کرد که در مورد من عدالت رعایت نشده است یا عدالت انجام نشده است. بریم با هم سراغ کلمه شماره 4. Word number 4. Delinquent. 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 The stress is on the second syllable, on L. Delinquent means an offender, criminal, or behind time. خب offender به معنی متخطی، کسی که offense میکنه. جنایتکار criminal. بزهکار هم میتونیم بگیم behind time یعنی کسی که از زمان عقبه. منظور اینه که کسی که کوتاهی میکنه در انجام کار و وظایفش. Example A. The youthful delinquent tried to avoid going to jail. خب یعنی بزهکار جوان یا فرد خاطی جوان سعی میکرد از رفتن به زندان خودداری کند. avoid خودداری کنه از رفتن به زندان. Example B. All delinquents are banned from the student council at a school. یعنی تمام بزهکاران از رفتن به شورای دانش آموزی مدرسه منع شدند. Example C. If you are delinquent in paying your dues, you will be dropped from membership in the club. خب اینجا delinquent رو behind time معنی میکنیم یعنی تأخیر داشتن و دیر کردن. میگه که اگر در پرداخت حق عضویتتون do به معنی حق عضویت میتونه به کار بره. اگر در پرداخت حق عضویتتون تأخیر داشته باشید یا تأخیر کنید از عضویت در باشگاه حذف میشوید. You will be dropped. میافتید یعنی کنار میرید، برکنار میشید از عضویت در باشگاه. Word number 5. Reject. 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 همونطور که میبینید استرس این کلمه روی سیلاب دوم یعنی ج هست. Reject means refuse to take, use, believe, consider, grant, etc. در واقع معنی کلیش refuse هست. refuse کردن همه چی. refuse to take یعنی از گرفتن، به کار بردن، باور کردن، بررسی کردن، اعطا کردن چیزی امتناع کردن یا رد کردن اون. در واقع reject به معنی رد کردن هست. اگر که تلفن هاتون
انگلیسی باشه زبانش، دیدین وقتی که تماسی میاد میزنه reject یا answer دیگه. بعضی وقتا reject میکنید. اونایی که گوشی هاشون به فارسی در واقع برگردوندن میزنه رد تماس. این همون reject call هست. و لطفاً اگر واقعا میخواید انگلیسی رو یاد بگیرید، همینجا بگم که سعی کنید گوشی های تلفن همراهتون رو هم روی انگلیسی بذارید که همین فعل‌های کوچیک و پراکنده رو همونجا هی ببینید و تمرین بشه براتون. خب بریم سراغ مثال‌های فعل reject. Example A. When Sylvester tried to join the army, he was hoping the doctors would not reject him because of his eyesight. یعنی زمانی که سیلوستر سعی داشت به ارتش ملحق شود، آرمی ارتش، جوین یعنی پیوستن، ملحق شدن. زمانی که سیلوستر سعی میکرد به ارتش ملحق شود، he was hoping، امیدوار بود، the doctors would not reject him، امیدوار بود که پزشکان اون رو رد نکنند because of his eyesight، به خاطر بیناییش، احتمالا مشکل تو بیناییش داشته. Example B. The reform bill was unanimously rejected by Congress. Congress به معنی کنگره هست. پس چون داریم در مورد کنگره و یک سری مسائل قانونی صحبت میکنیم، در اینجا کلمه بیل رو به عنوان لایحه ترجمه میکنیم. ریفورم یعنی اصلاح یا اصلاحات هم میتونیم بگیم. The reform bill یعنی لایحه اصلاحات was unanimously rejected. توسط کنگره به طور متفق القول یا به اتفاق آرا رد شد یا پذیرفته نشد. Example C. When his promotion was rejected by the newspaper owner, the editor was thoroughly bewildered. خب ادیتور رو داریم که میشه ویراستار. thoroughly یعنی کاملا. bewildered یعنی گیج و مبهوت شدن. فاعل این جمله در واقع ادیتور هست. بخش اول جمله مجهوله. پس ما میایم ادیتور رو اول معنی میکنیم. یعنی وقتی ترفیع ویراستار توسط صاحب روزنامه رد شد، او کاملا گیج شده بود. خب اینجا میگیم when his promotion دیگه، ویراستار رو اینجا معنی کردیم. his ترفیع چه کسی میشه؟ his برمیگرده به اون ویراستاره. پس میگیم وقتی ترفیع ویراستار توسط صاحب روزنامه رد شد، به جای اینکه اینجا بگیم ادیتور دیگه اینجا میگیم او کاملا گیج شده بود. Word number 6. Deprive. The stress is on the second syllable on P. Means take away from by force. یعنی با زور چیز رو گرفتن. Take away from by force. Example A. The poor man was deprived of a variety of things that money could buy. مرد فقیر از چیزهای متنوعی، چیزهای مختلفی که می توانست با پول بخرد محروم شده بود. مرد فقیر از چیزهای مختلفی که با پول می توانست بخرد محروم شده بود. Example B. We were deprived of a good harvest because of the lack of rain. ما به دلیل کمبود باران از یک محصول خوب یا از برداشت محصول خوب محروم شدیم. Example C. Living in a rural area, Betsy was deprived of concerts and play. خب فاعلمون بتسی هست. چون بتسی در یک منطقه روستایی زندگی میکرد، she was deprived از کنسرت ها و نمایش ها، از رفتن به کنسرت یا نمایش محروم شده بود. خب بریم با هم کلمه هفتم رو مرور کنیم. Word number 7. Spouse یا spouse. این کلمه دو تا پرونانسیشن داره، میبینید آخرش رو میتونید با صدای س یا صدای ز بخونید. هر دو تلفظ هم درست هست. چه بگید spouse چه بگید spouse. means husband or wife. در واقع spouse به معنی همسر هست. این همسر چه شوهر باشه چه زن باشه. و خیلی وقتا توی فرم ها، حالا اپلیکیشن فرم ها، درخواست ویزا، پاسپورت، مهاجرت یا این جور چیزها، شما به جای همسر و شوهر کلمه spouse رو میبینید. پس بدونید که این کلمه چی هست. Example A.
When a husband prospers in his business, his spouse benefits also. خب prosper یعنی پیشرفت کردن، موفق شدن در کارش. بیزنس اینجا کسب و کار معنی میشه. یعنی زمانی که مردی در کارش موفق می شود، همسرش نیز سود می برد. Example B. The woman and her spouse relieved each other through the night at their child's beside. یعنی زن و شوهرش، زن و همسرش relieve دلداری دادن، تسکین دادن، همدیگر رو تسکین میدادن، دلداری میدادن throughout the night در طول شب در کنار فرزندشون. حالا احتمالا بچهشون مریض بوده و اینها داشتن به هم دلداری میدادن. beside یعنی کنار، next to یا کنار حالا تخت بچهشون، بر بالین فرزندشون. پس زن و شوهر در طول شب در کنار فرزندشان همدیگر رو دلداری میدادن. Example C. May I bring my spouse to the office party? Dorinda asked. دوریندا اسم شخص هست. یعنی دوریندا پرسید ممکنه که من همسرم رو هم به مهمانی اداره بیارم؟ Word number 8. Vocation. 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 The stress is on the second syllable on k sound, on C. حواستون باشه vocation رو با vacation اشتباه نگیرید. Vacation یعنی تعطیلات. Vocation means profession, occupation, business, profession, trade. به معنی شغل، حرفه، کسب و کار معنی میشه. پس vocation یعنی همون شغل و حرفه و کسب و کار. Example A. Rhoda Smith's vocation was as a journalist of the Times. خب اینجا the Times، کلمه Times رو بزرگ نوشته، ایتالیک هم کرده، پس حتما اسم مجله تایمز هست. یعنی حرفه یا شغل رد اسمیت روزنامه نگاری یا خبرنگاری روزنامه تایمز بود. شغل رد اسمیت خبرنگاری روزنامه تایمز بود. Example B. Hiroko's vocation turned into his life's career. خب ما یه شغل داریم، یک حرفه داریم. شغل اون چیزی که انجام میدیم پول در بیاریم. ممکنه همیشه با لذت و عشق نباشه، اما حرفه وقتی که داریم، برای اون حرفه ما دوره دیدیم، آموزش دیدیم و یه جورایی دیگه بخشی از زندگی ما شده. پس یه تفاوت خیلی ریز دارن. career به معنی حرفه است. Hiroko's vocation turned into his life's career یعنی شغل هیروکو به حرفه زندگیش تبدیل شد. turn into یعنی change into، تبدیل شدن. Example C. It is difficult to pick an appropriate vocation when you are in elementary school. Elementary school یعنی مدرسه ابتدایی. یعنی وقتی در مدرسه ابتدایی هستید، انتخاب شغل مناسب دشوار است. appropriate به معنی مناسب. و pick اینجا pick a vocation یعنی انتخاب شغل. Word number 9. Unstable. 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 The stress is on S and on the second syllable. Stable, unstable. Stable به معنی پایدار هست. Unstable میشه متضادش، یعنی ناپایدار، بی ثبات. Not firmly fixed یعنی چیزی که به طور محکم تثبیت نشده، ثابت نشده. Easily moved or overthrown چیزی که به راحتی جابجا میشه یا برمیگرده، میفته. Example A. Some unstable people may panic when they find themselves in trouble. خب unstable people افراد بی ثبات، یعنی برخی افراد بی ثبات وقتی خود رو در مقابل مشکلات میبینن یا خود را گرفتار میبینن ممکن است بترسن، ممکنه پنیک کنن، زیاد بترسن. Example B. I could detect that the drinking glass was unstable and about to fall. خب detect به معنی کشف کردن و فهمیدن. I could detect that میتونیم بگیم میتونستم ببینم یا میتونستم حس کنم. میتوانستم حس کنم که لیوان نوشیدنی بی ثبات بود و در شرف افتادن بود. About to fall, about to خودش یعنی نزدیک بود که بیفته، در شرف افتادن. پس حس میکردم یا میتونستم ببینم که لیوان نوشیدنی بی ثبات و در شرف افتادنه. Example C. Kathy's balance became unstable
because she was very weary. weary رو قبلا داشتیم به معنی tired خسته. Katie's balance. کلمه balance یعنی تعادل. میشه تعادل کیتی became unstable. بی ثبات شد یعنی به هم خورد. Because she was very weary. چون اون خیلی خسته بود. یا میتونیم اینطور هم معنی کنیم. از اونجایی که یا به خاطر اینکه کیتی خیلی خسته بود تعادلش به هم خورد. Word number 10. Homicide. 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 اگر اهل فیلم دیدن باشید خصوصا فیلم های پلیسی و جنایی این homicide رو قطعا شنیدین. Homicide means a killing of one human being by another or murder به معنی کشتن کسی توسط شخص دیگری یا همون murder قتل جنایت. پس homicide به معنی قتل یا آدمکشی هست. Example A. The police were baffled as to who was responsible for the homicide. یعنی پلیس گیج شده بود که چه کسی مسئول قتل است. Example B. It took a crafty person to get away with that homicide. It took a crafty person. crafty یعنی زیرک. یعنی فرد زیرک رو میطلبید. یعنی باید فرد باهوشی می بود که از مجازات قتل فرار کنه. To get away with the homicide یعنی از این قتل در بره. منظور اینه که کسی نفهمه که اون قتل کرده. پس یک بار دیگه اینطور معنی میکنیم. فرد زیرکی رو میطلبید که از مجازات قتل فرار کنه. Example C. News of the homicide quickly circulated through our vicinity. vicinity رو داشتیم شد همسایگی. اینجا به معنی محله، مجاورت یا محله. circulated به معنی پخش شدن، از کسی به کسی دیگه منتقل شدن هست. یعنی اخبار قتل به سرعت در محله ما پخش می شد. Word number 11. Penalize. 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 Stress is at the beginning. Penalize means declare punishable by law or rule or set a penalty for. خب خود کلمه پنالتی دوستایی که طرفدار فوتبالن یا همتون قطعا اینو شنیدین پنالتی. پنالتی یعنی چی؟ یعنی جریمه. penalize از همون کلمه پنالتی میاد به معنی مجازات یا جریمه، یعنی مجازات کردن یا تنبیه کردن. Example A. The Detroit Lions were penalized 15 yards for their rough play. خب The Detroit Lions. Detroit اسم یک شهر یا ایالت هست. Lion به معنی شیر. اسم یک تیم هست. Detroit Lion یعنی تیم دیترویت لاین که حالا ترجمهش کنیم شیرهای دیترویت. تیم دیترویت لاینز یا تیم شیرهای دیترویت به خاطر بازی خشن rough R-O-U-G-H U-G-Hش رو میخونیم rough play یعنی بازی خشن. تیم دیترویت لاینز به دلیل بازی خشن 15 یارد جریمه شدن. یارد واحد طول هست، کمتر از متر هست. هر یارد حدود 914 هزارم متر هست. این یعنی اینکه اون مسافتی که مثلا باید وای میستادن بازی رو شروع میکردن یا توپو میزدن مجبور شدن که دورتر واسطن تا جریمه بشن. Example B. We were penalized for not following tradition. خب یعنی ما برای اینکه از سنت پیروی نکردیم مجازات شدیم یا ما به خاطر عدم پیروی از سنت ها یا سنت مجازات شدیم. Example C. Mrs. Robbins penalized us for doing the math problem in ink. خب دقت کنید که کلمه in ink به معنی با خودکار در جوهر یعنی چی؟ یعنی با خودکار نوشتن. معنی جمله این هست که خانم رابینز ما رو به خاطر حل مسئله ریاضی با خودکار جریمه کرد. math problem یعنی مسئله ریاضی و این ink هم که گفتم یعنی با خودکار. بریم سراغ کلمه شماره 12. Word number 12. Beneficiary. Beneficiary. Beneficiary is a person who receives benefits. خب قبل از هر چیز beneficiary. The stress is on the third syllable. Beneficiary. پس stress روی سیلاب سوم روی حرف F هست و معنی جمله، معنی کلمه
person who receives benefits یعنی کسی که سود چیزی رو دریافت میکنه یا عایدش میشه. توی فارسی که البته این کلمه فارسی نیست، از عربی اومده، ولی ما میگیم ذی نفع، کسی که نفع یا سود چیزی بهش میرسه. Example A. The beneficiary, I was the beneficiary of $8,000 when my grandfather died. I was the beneficiary of $8,000 when my grandfather died. یعنی زمانی که پدر بزرگم مرد یا زمانی که پدر بزرگم فوت کرد، من وارث $8,000 شدم. دیگه اینجا نمیگیم من ذی نفع شدم یا نفع بردم، در واقع همون وارث هست، یعنی انقدر بهم ارث رسید. Example B. When the paintings were sold, the millionaire's niece was the beneficiary. زمانی که نقاشی ها یا زمانی که تابلوهای نقاشی فروخته شد، دختر خواهر آن میلیونر ذی نفع بود. یعنی پول اونا یا سود اونا رسید به نیس، به معنی دختر خواهر. And the last example. My brother was the beneficiary of excellent advice from his guidance counselor. برادرم از نصیحت‌های عالی، advice به معنی نصیحت، excellent advice نصیحت‌های عالی مشاور راهنماییش بهره مند شد. guidance به معنی راهنمایی، counselor هم مشاور. پس برادرم از نصیحت‌های عالی مشاور راهنماییش بهره مند شد. این هم از کلمات درس امروزمون. بریم با هم سراغ بخش words in use. A new way to treat prisoners. The warden of a prison today will readily acknowledge the new trend in prison reform. In an attempt to provide a different brand of justice for society's delinquents, officials now reject the idea that prison should completely deprive the convict of freedom. Thus, in some prisons, inmates are allowed to leave the prison grounds to visit their spouse or to pursue their vocation. Even the more unstable convict who may have committed homicide is not penalized as harshly as before. The hope is that if persons emerge from prison less defiant than they do now, society will be the beneficiary. خب امیدوارم که دیگه محکومی هم وجود نداشته باشه و به زودی همه زندان‌های سراسر دنیا هم همچین روشی رو پیش بگیرن و شیوه‌ای رو اتخاذ کنن که زندانی‌ها واقعاً اصلاح بشن، نه اینکه بدتر پرخاشگر و مجرم از زندان بیان بیرون. به امید اون روز خوب. این هم از درس امروزمون و در بخش پایانی درس مثل همیشه تمرین داریم. لطفاً تمرین‌های درس رو حل کنید و درس رو هم مرور کنید تا برای جلسه آینده آماده باشید. خب دوستان، درس 22 هم به پایان رسید. امیدوارم که درس رو خوب یاد گرفته باشید. حتما تمرین و تکرار فراموش نشه. مثل همیشه ازتون میخوام ریدینگ آخر درس رو با صدای بلند چندین و چند بار هم گوش کنید و هم بخونید. ترجمه ریدینگ رو میتونید در دیسکریپشن زیر ویدیوی ما ببینید و تمرین‌های درس رو هم مثل همیشه حل کنید. پاسخش رو در جلسه آینده ببینید. لطفا ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.